کودکان امروز در شهرهای بزرگ هرچی بیشتر از تجربه طبیعت محروم میشن و این محرومیت از تجربه طبیعت به شکل‌های مختلف خود رو در اونها بروز میده. در آمارهایی که خودمون از مدارسمون داریم، پیامدهای این دوری از طبیعت رو میتونیم به شکل‌های متفاوت ببینیم. چند سال پیش در 80 مدرسه ایران در مناطق مختلف مطالعه صورت گرفت به وسیله چند دانشگاه داخلی و بین‌المللی. نتایج این مطالعه نشون میده که در اون موقع که 1/4 بچه‌های مدارس ابتدایی ما یا چاقند یا اضافه وزن دارن. البته الان آمارایی که من شنیدم این تقریبا نیمه، یعنی نیمی از بچه‌های مدارس ابتدایی ما امروز یا چاقن یا اضافه وزن دارن. و نکته تراژیک دیگرش این هست که بین چاقی و اضافه وزن و بهره هوشیشون رابطه معکوس هست. مصرف ریتالین در مدرسه های ما هر روز رو به افزایش هست و همه اینها نشون میده که دور بودن از طبیعت تا کجا میتونه به اینها آسیب بزنه. تجربه دور بودن از طبیعت یعنی تجربه کج و معوج و نامناسب از زندگی. کودک وقتی در محیط طبیعی با بچه‌های دیگه داره بازی میکنه، بدن خودشو میشناسه، توانایی خودشو میشناسه، حواس پنجگانه خودشو رشد میده، نگاه تیز پیدا میکنه، هماهنگی دست و چشم و مغز پیدا میکنه، تعامل با کودکان دیگر یاد میگیره، مواد مختلف رو میشناسه، جانوران رو میشناسه، بسیاری از پدیده‌های بنیادی زندگی رو مثل زایمان رو، مثل رشد رو، مثل مرگ رو میشناسه. موضوع مرگ رو به عنوان مثال در نظر بگیریم. بچه‌ها با حیوان بازی میکنن. حیوانات تو مدرسه گاهی میمیرن. مثلا یه خارپشت دارن، خارپشت مرده. میبرن این خارپشت رو مدتی که معاینه میکنن، فکر میکنن این خوابه. بعد که مطمئن میشن نه این خواب نیست، این بیدار نمیشه، میگن این مرده. بعد اینو دفن میکنن. فردا دوباره از زیر خاک درش میارن و باز دوباره میگن که نه این زنده نشد، این مرده. دوباره دفن میکنن، 3 باره دفن میکنن و بعد از یه مدتی که موجود شروع میکنه پوسیدن و گندیدن و از هم پاشیده میشه، اینا متوجه میشن که این حیوان دیگه زنده نمیشه. اون وقتی که موضوع مرگ رو از کودک، از خارپشت به خودش، به انسانهای دیگه تسری میده. اون وقتی که میره خونه و گریه میکنه پیش مادرش که من نمیخوام تو بمیری. بنابراین حالا آرام آرام موضوع مرگ رو درک میکنه. نجاتش بده، به مرده دیگه. آره تو اردک! چرا اینقدر داد میزنی اردک؟ خودمون آوردیمه. خب آلرژی دارم. من تو حساب اوها شکست بدم. عدم مردم گرفت. روز سری زنبور مرده. اوه که تو خطرناکه بود. آیا اون 2 دختری که در اصفهان شادمان و سرخوش غذای خوشمزه خوردن، دست همدیگر رو گرفتن و به سمت پل رفتن و از پل خودشون رو پرت کردن و برای دوستانشون پیغام داده بودن که ما منتظر شما هستیم که بیاین، آیا اینا مفهوم درستی از مرگ داشتن؟ اونا میدونستن که مرگ صورت میگیره، اما مرگ دقیقاً چه چیزیست؟ آیا ما دوباره زنده میشیم؟ آیا ما وارد یک مرحله تازه‌ای میشیم؟ آیا اگه اینها یک درک درست و واقعی و عینی از مرگ می‌داشتن چنین اتفاقی براشون می‌افتاد؟ به باور من نه. اونها درک درستی از مرگ ندارن و این درک درست در تعامل با طبیعت شکل میگیره، مثل درک درست هر چیز دیگری، مثل درک درست رشد، مثل درک درست تعامل با دیگران، مثل درک درست سازگاری با شرایط سرما، گرما، خشکی، گشنگی، تشنگی، بیخوابی و درک درست از هر چیز دیگری که امروز کودکان ما محروم از طبیعت چنین درکی رو ندارند. کودکان وقتی به دنیا میان محیط طبیعی اطراف خودشون رو
به عنوان یک طبیعت دست نخورده ادراک میکنن و هر تغییری رو در اون در آینده به عنوان بهبود یا فروسایی اون طبیعت میبینن. وقتی که با هر نسل طبیعت عقب بشینه و گونه های بیشتری منقرض بشن، زیستگاه های بیشتری فرسوده بشن و منهدم بشن، کودکان جدید اون شرایط جدید رو دوباره به عنوان طبیعت بکر ادراک میکنن و هر تفاوت بعدی رو با اون میسنجن. بنابراین با هر نسل طبیعت ما عقب میشینه اگر که ما در کودکی یک تعامل درست و منطقی با طبیعت نداشته باشیم. در هر نسل عقب میشینه و این عقب نشستن دوباره در چشم اون نسل‌های آینده به عنوان یک شرایط عادی تلقی میشه. البته این یک نوع سازگاری است از یک جهت، به خاطری که اگر ما کل این فرسایش زیست محیطی، کل این فرسایش طبیعی رو در حافظه تاریخی خودمون می داشتیم در هر نسل، اون ما رو تباه می کرد. بنابراین ما برای اینکه بتونیم با این تباهی کنار بیاییم فراموشی نسلی رو داریم. بذارین یه مثال ازش بزنم. وقتی بهار میشه و طبیعت پر میشه از گلهای شقایق، جوانهای ما، نوجوانهای ما، نسلهای جدید ما وقتی عبور میکنن از جاده وای میسن و از اینجا عکس میگیرن و اینو تمجید میکنن به عنوان یک طبیعت زیبا. اما من به عنوان یک بومشناس میگم که یک دشت پر از شقایق یک طبیعت ویرانه. شقایق کی در یک دشت پر میشه؟ زمانی که همه گیاهان دیگر اون دشت از بین رفته باشن. ولی بچه های ما که هیچ وقت یک علفزار بکر پرگل و متنوع رو ندیدند و اونها چشم باز کردن فقط دشت شقایق رو دیدن، این رو میتونن به عنوان یک طبیعت بکر بفهمن. و این در واقع یعنی چی؟ یعنی فاجعه. برای اینکه مرحله بعدی شقایق اینه که این خاک کاملا با آب شسته بشه بره و یک زمین لمیزرع از اون باقی بمونه. کودکی که در کودکیش با میراث‌های فرهنگیش، با میراث‌های ادبیش، با زیبایی‌های سرزمینش، با چشماندازهای اون آشنا نشده و اونها رو ندیده، در بزرگسالی چه تصویری میتونه از اونها داشته باشه، چه علقه‌ای میتونه به اونها داشته باشه و چه تلاشی میتونه بکنه برای حفظ اونها. بنابراین اون چیزی که به عنوان فراموشی نسلی محیط زیستی گفتیم فقط به محیط زیست محدود نمیشه، بلکه این دامن میراث‌های فرهنگی، هنری، ادبی همه اونها رو هم میگیره. اون چیزی که ما امروز میبینیم که نسل‌های جدید ما به اندازه کافی درکی از میراث‌های فرهنگی خودشون هم ندارند. یکی دیگر از پیامدهای دوری از طبیعت این هست که کودکان ما عاشق طبیعت نمیشن. یک جمله معروف بین محیط زیستی ها میگن که ما اون چیزی رو که میشناسیم و بهش آگاهیم بهش علاقمند بشیم و وقتی علاقمند شدیم اونو حفظش میکنیم. اما به باور من این جمله واژگونه دیده شده. اصلا چنین چیزی نیست. این با ذات انسانی اصلا همخوانی نداره. ما اون چیزی رو که دوست داریم و باش دمخوریم بهش علاقمند میشیم و وقتی بهش علاقمند شدیم آرام آرام نسبت به اون آگاهی هم پیدا میکنیم و وقتی نسبت به اون آگاهی پیدا کردیم خب طبیعتاً حفظش هم میکنیم. آیا ما مادر بزرگ پیر مبتلا به آلزایمر خودمون رو به دلیل اینکه میشناسیمش دوستش داریم یا نه به این دلیل که ما کودک ضعیفی بودیم اون ما رو در آغوشش بزرگ میکرده، به ما محبت میکرده، تندخویی های ما رو تحمل میکرده،
ما رو گرم و سرد میکرده و بعد ما نسبت به اون علقه پیدا کردیم و این علقه باعث شده که ما وقتی که بزرگ شدیم دوستش داشته باشیم، بخوایم حفظش کنیم، بخوایم مراقبتش کنیم، بخوایم نیازهاشو برآورده کنیم. در مورد رابطه ما با طبیعت همینه. ما یک گرایش ذاتی به طبیعت داریم. این گرایش ذاتی باعث میشه که ما در تعامل مستقیم با طبیعت باشیم اگر به ما در کودکی اجازه داده بشه. در این تعامل مستقیم و بلاواسطه با طبیعت عواطف ما، احساسات ما شکل میگیرن. ما نسبت به طبیعت علاقمند میشیم. ما نسبت به طبیعت جانبدار میشیم. ما نسبت به اون حس داریم. ما هنوز هیچ آگاهی نسبت به اون نداریم. این حس، این عاطفه نسبت به طبیعت در سنین بالاتر باعث میشه که ما مراقب اون طبیعت باشیم و وقتی مراقبش بودیم این فرصت رو هم پیدا کنیم که دربارش مطالعه کنیم و نسبت به اون آگاهی پیدا کنیم. در واقع کودکی زمان آگاهی یافتن نسبت به طبیعت نیست. کودکان در کودکی در تعامل با طبیعت باید درشون عشق به طبیعت شکل بگیره. باید درشون حس نسبت به طبیعت شکل بگیره. وقتی این حس و عشق شکل گرفت، حالا در سنین بالاتر بعد از 12 سالگی اونا این فرصت دارن که امروز با این همه داده های بیشماری که در مورد طبیعت هست مطالعه کنن و در این جریان نسبت به طبیعت آگاهی هم پیدا کنن. آگاهی بدون عشق هیچ عملی نمیتونه انجام بده. آگاهی به خودی خود خون نداره، تحرکی ایجاد نمیکنه، غیرتی ایجاد نمیکنه. غیرت، تحرک، تعصب از علایق اولیه، از رابطه مستقیم ما با طبیعت به وجود میاد و بعد ما میتونیم اون رو در بزرگسالی با آگاهی تلفیق کنیم. کسانی که فقط آگاهی دارن ولی عشق ندارن، اونهایی که کودکیشون با طبیعت نگذشته، مهد کودک، مدرسه، دبیرستان، دانشگاه رو پشت سر هم با نمرات 20 طی کردن بدون اینکه هیچ تجربه از محیط طبیعی داشته باشن، اینا در بزرگسالی میتونن وارد دانشکده محیط زیست بشن، به مدارج عالی برسن، ولی اینها نمیتونن برای طبیعتشون دل بسوزونن. اینها مثل ماشینی میمونن که پر از باره ولی بنزین نداره. ماشینی که بنزین نداشته باشه امکان تحرک هم نخواهد داشت. پیامد این دور بودن از طبیعت در کودکی این خواهد بود که در بزرگسالی یا از طبیعت گریزان باشن، نسبت به اون بی‌تفاوت باشن، یا حتی نسبت به طبیعت ترس داشته باشن، و یا اینکه نسبت به طبیعت سانتیمانتال باشن. ما هر دو رو می‌بینیم. کسانی که اصلاً حاضر نیستن از محیط‌های شهری پاشونو بیرون بذارن، یا اینی که برای بنفشی افریقاییشون موسیقی پخش میکنن که مبادا افسرده بشه. این گرایش دیوانوار به حیوانات شهری، غذا دادن به سگ و گربه رو که امروز برای ما به صورت یک معضل بزرگ در اومده، یکی از پیامدهای سانتیمانتالیسمی هست که ناشی از فقر تجربه طبیعت در کودکی است. اونهایی که در کودکی به اندازه کافی با طبیعت رابطه داشته باشن، رابطهشون در بزرگسالی با حیوانات یک رابطه معقول هست. هم اونها رو دوست دارن، هم از اونها بهره برداری میکنن و هم لزوماً خودشون رو موظف به این که باید اونها رو در کنف حمایت خودشون قرار بدن نمیبینند. یک وضعیت پارادوکسیکال یا معماگونه دیگری که در محرومیت از طبیعت میخوام ازش یاد کنم اینه که ما امروز یک جوانهایی داریم که در شناخت طبیعت ایران، در کمر بستن به حفظ اون، در آگاهی نسبت به مشکلات اون اصلاً مشابهی در نسل‌های ما ندارند. یعنی من تا سال 3 دانشکده اصلا نمیدونستم که ما در طبیعتمون چی داریم، چه چیزی اون رو تهدید میکنه، هر کدوم از اینا در کجا هستن. ولی ما
الان عنکبوت شناسی داریم که در 30 سالگی یک کارشناس جهانیه، خزنده شناس، پستاندار شناس. همه اینها رو ما در بین نسل جوان داریم، بهترینشون و بالاترینشون رو داریم. اما اینها یک گروه کوچکند و در برابر اینها یک خیل عظیم از جوانانی رو داریم که نسبت به طبیعت بی تفاوتند، در حفظ اون نمی کوشند، علاقه‌ای به رفتن به محیط‌های طبیعی ندارند. این وضعیت پارادوکسیکال رو فقط به این ترتیب میشه فهمید که اگر شما به پیشینه این دو نگاه کنین، اونهایی که می درخشند کسانی هستند که در کودکیشون یک تجربه پربار در بودن در طبیعت دارن و این خیلی عظیم محصول مدرسه کلاسیکن، محصول دور افتادن از طبیعتن، محصول این که فقط سر کلاس ها عمرشون تباه شده و هیچ تجربه عینی از زیبایی ها و از جذابیت های طبیعت ندارند.